سنم، تو این وقت شب کجا بودی؟ این قدم دیر اومدی، با کی بودی؟ بوتیک بودم، همیشه همین موقع میام. ای بابا این چه وضعیه؟ بعدم تنها بودی، نگران شده بودم. ببینید خاله، من نمیتونم دخالت کسی رو تو زندگیم تحمل کنم. این که من کی میرم و کی میام، لطفاً این چیزا رو بسپارینش به مویی. فقط برای غذا منتظرت بودیم همین. ولی من و مویی صبح موقعی رفتن قرار گذاشتیم که شام بریم بیرون. شاید به شما خبر نداده. مویینم نمیتونه تو مسائل شخصی من نظر بده. برای همین بهتر شما هم سوال پیچم نکنین. ممنون. امروز انگار خیلی بی‌حوصله‌ای. بله، چون مامانت اینجاست که حوصله‌مو سر ببره. مامان چیزی بهت گفته؟ انگار چیزی از من بهش نگفتی. الان دیگه چی رو باید بگم؟ ما که ازدواج کردیم. باید میگفتی. باید بهش میفهموندی که من خوشم نمیاد کسی تو زندگیم دخالت کنه. اونم سوالای به این عجیبی. وای خدا. انقدر حرفشو جدی نگیر سنم. اون همیشه عادت داره نصیحت کنه. موین، مامان بابام هم هیچ وقت این سوالا رو ازم نکردن. من کجا میرم، با کی میرم، چرا دیر میام، هیچ وقت از این مشکلا نداشتیم. من نمیتونم تحمل کنم، این خیلی افتضاحه. باشه، باش صحبت میکنم. ببین موین، وقتی تو هیچ مشکلی با دیر اومدن من نداری، دیگه چرا اونا برای ما حرف میزنن؟ وقتی زویا هم دیر میومد همین بساط بود. اشکالی نداره، تو فقط حرفاشو بد برداشت نکن. آها، پس تو به هم بگو که باید چه برداشتی از حرفاش بکنم. من نمیتونم این چیزا رو تحمل کنم موین. ببین اصلا چیز خاصی نیست. به نظرم باید به دوتاتون توضیح بدم، یه بار به تو یه بار به اون. معلومه باید توضیح بدی. تنها راهش همینه که باهاش حرف بزنی. باشه، ولی مسئله خیلی بزرگی نیست. برای من مسئله بزرگیه، تو باید باهاش حرف بزنی. باشه عزیزم، بهش میگم. حالا شام بریم بیرون؟ آره بریم باشه، حاضر شو. منم خیلی زود اینا رو جمع کنم.